با سلام علیکم. از منطقه شندان کوهبیرک شرقی در حوزه بخش ایرندگان همجواری روستای گواتامک مزاحمتون میشیم. این منطقه فاقد برق، آب شرب بهداشتی، جاده و حوزه آبخیزداری از جمله بند خاکی و بند سیمانی می باشد. از مسئولین عزیز تقاضا داریم که در زمینه برق، جاده، آب شرب، مدرسه، خانه بهداشت در این منطقه اقدام نمایند. به تعداد 30 نفر دانش آموز داریم، ولی محل آموزششون این چادری هست که از طرف فلان ارگان اهدا گردیده است. انتظار هست که اداره کل امور اشاعری که ما شدیداً از ایشون گله‌مند هستیم، تا به حال مردم چاهی هم حفر کردن برای آب شرب، بارها مکاتبه کردیم ولی هیچ گونه توجهی برای آب شرب بهداشتی نکردن. فاقد جاده هستیم. امور اشاعری هست که این خانواده اشایر زیر مجموعه‌ای از خانواده بزرگ امور اشاعری کشور هستند. لذا از اداره کل امور اشاعری استان این انتظار داریم که هم جاده این منطقه رو دایر بکنه، هم آب شرب رو برقرار بکنه و هم منازل مردم برقدار شوند. در نظام جمهوری اسلامی ایران نباید جای نگرانی باشه که مردم در این فلاکت زندگی بکنن. انتظار هست مسئولین اداره کل امور اشاعری، فرماندار محترم نماینده جناب آقای حسین زهی، بخشدار محترم در این زمینه اقدام نمایند. از مسئولین محترم خاصاً مدیر کل امور اشاعری، اداره اشاعری شهرستان، فرماندار محترم، نماینده شورای شهرستان و خاصاً خیرین محترم، مؤسسات خیریه، بنیاد برکت دعوت میکنیم که به این منطقه تشریف بیارن، نیم ساعتی رو در کنار ما خوش باشند. موفق و مؤید.